برای هر چیزی هم یک وزنی قرار داده، چون انسان چه خوب چه بد همه را میبیند. من یه عمل مثال ذره را میبیند، چه شر چه خیر. و در قیامت هم همه این ذرات توزین میشوند و نزع الموازین القسط، مثلا میشه چندین ترازوست. منتها برای سنجش عقاید حق، اخلاق حق، حقوق حق، اقوال حق، افعال حق، آثار حق، اون وزن حق است. و الوزن یومئذ الحق. درباره کفار که سوره مبارکه کهف فرمود فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا، اون بخش راجع به اعمال حق بود، چون اینها یه سلسله عبادات داشتن، یه سلسله توسلات داشتن، یه سلسله استشفاعات داشتن. همه اینها رو به عنوان عبادت تلقی می کردن. ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. قرآن کریم فرمود که این بخش اعمالشون که به عنوان عبادت بود، به عنوان توسل بود، به عنوان استشفاع بود، به شفاعت طلبی بود، قدمنا الی ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. پس ما نعبدهم میشه هباء منثور، الا لیقربونا میشه هباء منثور، هؤلاء شفعاؤنا عند الله میشه هباء منثور. میمونه اون شرکشون که وزر سنگینی است. نفرمود اینها معدومن که فهاهنا امران، این که گفتن ما نعبدهم الا لیقربونا هؤلاء شفعاؤنا، این گونه از امور هباء منثوره. اینها رو ما وزن نمی کنیم. این عبادت چیزی نیست که ما این رو با حق وزن کنیم. میمونه اون شرک، اون نفی توحید، نفی وحی نبوت، نفی معاد، که همه اینها وزر است، بار سنگین است و بار دشواری است. لذا فرمود که اینا خطایا خودشون رو حل میکنن، احمال به بار سنگین خودشون رو حل میکنن. اگر دیگران گناه کردن هم بار زلالت خود را حل میکنن، هم بار اذلال دیگران را حل میکنن که اثقالا مع اثقالهم، اون بارم سنگینه. پس اون چی که در سوره کهف فرمود فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا، راجع به عبادات و حسنات اونهاست که این خبری نیست. اما سیئات اونها، دشواری های اونها میزان خاص خودشون دارن.